هیچ کس به مثل ما گمان میکنم خواستار صلح نیست. زیرا ما نه تنها جوابگر در نزد ملت و کشور و تاریخ هستیم، زیرا ما اعتقاد داریم که ما در نزد خدا در روز قیامت نیز جوابگر هستیم. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام علی رسول الله و علی آله و صحبه و من والاه. من در دو نکته میخوام صحبت کنم. اولش این که همیشه رقیب‌های سیاسی ما اسلامی ها را، ما نهضتی ها را به خاطر گویا منصب و جاه کشور را به جنگ کشیدن گفته تهمت میکنن. من از این منبر شهادت میدهم نزد خدا در اولا و نزد شما و هر کسی که صدای من میشنود، نه در اندیشه استاد نوری چنین فکر بود، نه در اندیشه مرحوم استاد محمد شریف همت‌زاده، نه در اندیشه من رئیس اداره قاضیات بودم و آفبرو احترامی که داشتم نه کمتر از رئیس جمهور بود. هیچ گونه منصبی من نمیخواستم. هم عزت داشتم بین مردم، هم امکانیت مادی داشتم، هم احترام داشتم، جایگاه داشتم. به همتون معلوم است، کسی که شاهد سالهای 90 بودید. بنابراین برادرها بودن که سال 1991 امضا جمع کرده بودن برای پیشبری بنده در انتخابات ریاست جمهور. و شریپوف گفتنی یک آدم رئیس کمیسیون مرکزی انتخابات بود از پنجکین، یک آدمی قاشای سیاهی کلان دارد، حالا هم زنده هستند، خالمراد شریپوف. 2 روز پیش یا 3 روز پیش از روز به قیدگیری در جلسه شورای عالی از من پرسیدن که داملا همه چی آماده است، فقط رازیگی شما مونده است و خلاص برای ثبت نام. من عذر پرسیدم و راضی نشدم، زیرا واقعا ما منصب نمیخواستیم و هیچگاه برای منصب قطره خونی را هم ریزاندن در راضی نیستیم. ما همه مردان صلح هستیم، مردان آبادی کشور هستیم. ما میخواستیم که کشور مانده واقعا هم نظام مردم سالاری در تاجیکستان حاکمیت داشته باشد. ما در همون وقتها میخواستیم شما نتیجه گرد همایی 40 روزه برادرها را در میدان اگر ببینید، نتیجهش همین بود که باید سال 1992 در ماه نوامبر انتخابات نو پارلمان در اساس بسیار حزبی برگزار میشد و پیشتر از وی قانون اساسی نو، کنستیتوسی نو قبول میشد که در وی نظام پارلمانی را جاری میکرد و از هر حزب و گروه 5 نفری و 10 نفری افرادم این سندهای حقوقی هست که هستند. یعنی ما برای خودمون چیزی نمیخواستیم، فقط میخواستیم که چنین نظامی را در تاجیکستان راه اندازی کنیم که حکومت دار و منصب دار در نزد مردم حسابات دهنده باشند، نه مردم نزد اونها خادم. این یک نکته است که من میخوام به خاطرتون بیارم. از همین خاطر ما انشاءالله من میتونم از نام برادرای نهضتی هم بگویم، ما هیچ کداممون طلبگار جنگ و ناآرامی نیستیم. ما اگر امروز هم یکم پیشنهادایی میکنیم برای پیشگیری از ناآرامی هایی که احتمال هست در آینده از سبب حل نشدنی بعضی مشکلات سیاسی که امروز هست، برای پیشگیری همون ناآرامی ها امروز ارائه میکند. نهضت امروز میگوید که باید کمیسیون های انتخابات از نماینده های تمام اعضاها حزبای سیاسی باشد. این به خاطر آن است که انتخابات ها شفاف باشد و واقعا هم حق مردم رعایت شود، خیانت نشود. مگر خواستنی چنین درخواسته های منطقی جنایت است؟ نخواد درخواستی چنین خواهش ها و طلبات کشور را ناآرام کند؟ نه برادرها،
ما همگی طرفدار صلح هستیم، آرامی هستیم و هیچ کس به مثل ما گمان میکنم خواستار صلح نیست. زیرا ما نه تنها جوابگر در نزد ملت و کشور و تاریخ هستیم، زیرا ما اعتقاد داریم که ما در نزد خدا در روز قیامت نیز جوابگر هستیم اگر نیتمان باطل باشد، اگر نیتمان خدمت به این ملت، خدمت به اسلام، خدمت به مسلمانان نباشد، خدمت به این وطن نباشد. من گمان میکنم که همه شما به این حرفای من راضی هستید. ما با وجود همه فشارها طرفدار صلح و ثبات هستیم، طرفدار آرامی در کشور هستیم. بله ما خواهان اصلاحات هستیم، اما اصلاحات در دایره قانون، در چارچوبه قانون. بسیار خوب میشد که اصلاحات حکومتدارای امروزه خودشان شروع میکردند.